جان پرنده ها را، جان حیوان ها را هم عزرائیل میگیره. برادرای عزیز، همون آیت قرآنی که کل نفسین ذائقة الموت، همین نفس یعنی هر یک خو پرنده، بینی خو چرنده، خو خزنده، خو در دریای، خو در آسمان، همین روح داره، زنده اگر جان داشته باشه، همین آیت به همش دلالت میکنه. یعنی آیت قرآن میگه که هر یک صاحب روح، هر یک صاحب جانش عزرائیل میگیره. خدای مهربان امرش میکنه جانشون عزرائیل میگیره. یعنی عزرائیل برادرای عزیز، این ملائک مقرب یاردمچی های بینهایت زیاد داره که اونها در کمک حضرت عزرائیل هستند که در روی عالم امروز ممکن هزارها آدم میمیرد. چگونه ای که میگه در پیش شما یک دسترخوان یو و تمام دسترخوان شما نگاه میکنین، میگه تمام انسان ها در پیش عزرائیل به همین مثال میگه همه اونها در پیششن. خداوند همین قدرت و توانایی را به او داده است. برای همین جان همه اینها که ساعتش بچید، وقتش آمد، الله امر میکنه همش جانشون همین حضرت عزرائیل برادرای عزیز از بین میبره.